زلزله 3.8 ریشتری ساعت 23 دقیقه و 8 ثانیه امشب شهر گیلان غرب واقع در استان کرمانشاه را لرزاند. نادر قاضی پور عضو فراکسیون کارگری مجلس ایران پاسخ سعید مرتضوی به گزارش تحقیق و تفحص از مجلس را متناقض توصیف کرد و گفت حتی اگر اظهارات متناقض مرتضوی در واکنش به گزارش تحقیق و تفحص مجلس را نیز بپذیریم، همچنان 34 هزار میلیارد تومان در این میان مقفول مانده و مرتضوی باید در این مورد پاسخگو باشد. عزت الله یوسفیان عضو ستاد مبارزه با مفاسد اقتصادی از بررسی اختلاس 199 میلیارد تومانی خبر داد و گفت خوشبختانه عوامل این اختلاس بازداشت شدند و یک نفر هم فراری است که برای وی قرار تعقیب صادر شده است. سهیل خاکشور رئیس پلیس فتای خراسان شمالی از بازداشت 5 متهم در قالب یک گروه که اقدام به انتشار تصاویر مبتذل می‌کردند خبر داد و گفت این افراد متهم شامل 4 جوان پسر و 1 دختر بودند که همگی زیر 20 سال سن دارند.